درود دوستان، بریم و بشنویم یک داستان عجیب و غریب دیگه از مثنوی و نتیجه گیری که فقط هنر مولاناست که از اینجور قصه ها به دست میاره. اگه دوست دارید کانالمون رو سابسکرایب کنید و برامون یک کامنت انگیزشی بذارید. پادشاهی فرزندی داشت که هم در ظاهر و هم در باطن مظهر زیبایی و هنر بود. شبی پادشاه در خواب دید که پسرش مرده است و او بر سر قبر سفیدی که پسر در آن خفته است می‌گرید. پادشاه از شدت حزن و اندوهی که او را در بر گرفته بود از خواب پرید و زمانی که متوجه شد فرزندش صحیح و سالم و زنده است بسیار خوشحال شد. اما ناگهان به فکر فرو رفت که اگر روزی این اتفاق در حقیقت رخ بدهد و او فرزند دلبندش را از دست بدهد، برای تاج و تخت و فرمان روایی با شکوهش جانشین و ولیعهدی باقی نمی ماند. پس باید برای او عروسی ترتیب داد تا از این پیوند مبارک نسلی به وجود آید. پادشاه تصمیم گرفت برای پسرش از خانواده‌های صالح و بلند مرتبه دختری اختیار کند و نه از نسل و تبار شاهان و ثروتمندان. پادشاه دستور داد تا تمام دختران از خانواده‌های صالح و شایسته را به او معرفی کنند. و سرانجام پادشاه دختری بسیار زیبا که پدرش زاهدی پارسا اما تنگ دست بود را برای پسرش انتخاب کرد. زمانی که این خبر به گوش زنان حرم سرا رسید، شتابان خود را به شاه رساندند تا او را از این تصمیم منصرف کنند، زیرا که دختر را در شأن شاهزاده نمی دانستند و او را گدا و فقیر نامیدند. اما شاه تمام سخنان آنان را نشنیده گرفت و فرمان داد تا برای برگزاری مراسم آماده شوند. از قضای روزگار عفریتی پلید و سیاه منظر دل در گرو عشق شاهزاده داشت و چون خبر ازدواج قریب الوقوع او را شنید تصمیم گرفت دست به کار بشود و هر جور که شده خودش را به کام دل برساند. جادوگر کابلی که به انواع حیله ها و فریب ها آشنایی کامل داشت ذات شیطانی خود را در زیر نقاب زیبایی ظاهری پنهان کرد و به سوی شاهزاده شتافت و در مسیر شکار او قرار گرفت. شاهزاده با دیدن عفریته که حالا در جمال دختری زیبا و فریبا ظاهر شده بود به یک باره دل از کف داد و عاشق و شیدای عفریته شد. طلسم عفریت بر شاهزاده اثر کرد و او به یک باره عقل و هوش خود را از دست داد و دیگر نه چشمش چیزی میدید و نه گوشش صدایی را میشنید. عفریته و شاهزاده مدتی را با هم سر کردند و در آغوش هم افتادند. امیدوارم کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین و اگر تا الان این کار رو انجام ندادید لطفاً همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا انیمیشن های جدید رو از دست ندید. زمانی که خبر به گوش پادشاه رسید از غم این داستان شب و روز دست به دعا برداشت و آنقدر به درگاه خدا عجز و لابه کرد که سرانجام دعاهایش مستجاب شد. شبی در عالم خواب و بیدار درویشی پارسا بر پادشاه ظاهر شد. پادشاه داستان گرفتار شدن پسرش در عشق عفریته را تعریف کرد و درویش به شاه مژده داد که او برای حل و فصل همین مشکل به نزدش آمده است. اما پادشاه که از قدرت جادوگری عفریت کابلی با خبر بود درویش را ترساند و نگران بود که درویش نتواند کاری صورت دهد. درویش پادشاه را دلداری داد و گفت قدرت و دانش من از شاگردی و تلمذ به دست نیامده و من این نیرو را از جای دیگر گرفتم. پس دل قوی دار و به کاری که میگویم ایمان داشته باش. بعد از شاه خواست تا در هنگام سحر به گورستانی برود و قبر سفیدی را که در پای دیواری قرار داشت پیدا کند و سمتی را که به سوی قبله بود بکند
تا قدرت خداوند را ببیند. پادشاه همین کار را می کند و در پای قبر ریسمانی می یابد که سر تا سر آن گره زده شده است. با همت و باور کامل شروع به باز کردن تک تک گره ها می کند و سرانجام بعد از باز شدن آخرین گره طلسم از روی شاهزاده برداشته می شود و خود را در آغوش عفریتی پیر و کریه منظر می بیند. پادشاه به مناسبت بازگشت فرزند جشنی برپا می کند و عفریت پیر از غم و اندوه از دست دادن شاهزاده و برباد رفتن مکر و حیله هایش دق می کند. پادشاه عروسی مفصل برای پسرش و عروس واقعیش برگزار می کند.